3 روز از بعد از جنگ 12 روزه جمهوری اسلامی تلاش کرده تصویری از حمایت مردم از نظام و به نوعی مشروعیت بخشی به خودش ارائه بده. هر بار که مردم به خیابون‌ها نیومدن، حکومت اون یه نشونه‌ای برای پشتوانه اجتماعی خودش جلوه داده. آخرین نمونهش همین صحبت‌های امروز مسعود پزشکیان که ادعا کرد مردم با نیومدن به خیابون‌ها سیلی محکمی به اسرائیل و آمریکا زدن، و یا صحبت‌های دیروز علی خامنه‌ای که از دولت خواست مؤلفه‌های قدرت و عزت ملی رو تقویت کنن، اما این تنها یک بعد ماجراست. حکومت به روش‌های مختلف سعی کرده پیام خودش رو القا کنه، از نوح خونی‌های مداحان و حکومتی با سرودهای ملی مثل ایران گرفته تا استفاده از شخصیت‌های تاریخی ایران به جای شخصیت‌های مذهبی در بنرهای سطح شهر. داشتیم می‌دیدیم که مثلا عکس آرش کمانگیر، عکس داریوش رو آوردن گذاشتن به جای عکس ابوالفضل عباس، یا مثلا عکس امام‌های شیعه‌ای که می‌دیدیم مراتب در گذشته در بنرهای سطح شهر بود. برگزاری کنسرت‌های رایگان در شهرهای مختلف که همین حالا هم داره اجرا میشه در شهرهای مختلف. دیدیم در بوجنور، در تهران، در شیراز این کنسرت‌ها رو داره برگزار می‌کنه، یا حتی کارزارهایی مثل ایران عزیز که در شبکه‌های اجتماعی به راه انداخته. حالا 1 هفته مونده به سالگرد اعتراضات سراسری 1401 و در همین شرایط قیمت دلار در حال پروازه، وضعیت اقتصادی مردم هر روز بغرنج‌تر میشه، قیمت گوشت به کیلویی 1,450,000 تومان رسیده. بحران محیط زیست دیگه فقط یک بحران نیست، بلکه داره به یک مسئله امنیتی تبدیل میشه. دیدیم در بخش قبلی خبر که در اصفهان یک تیر برق 9 متری در زمین فرو رفت، زمین اون رو بلعید. قطعی گسترده آب و برق ادامه داره و هیچ راهکاری برای جبران کمبود آب و انرژی از سوی دولت دیده نمیشه. سوال اینجاست: آیا این شبه آزادی ها و موج سواری حکومت بر ملیگرایی یک پروژه برنامه ریزی شده است، یا اینکه کار از دست حکومت خارج شده؟ برای بررسی این موضوع امروز با 2 مهمان عزیزی گفتگو میکنیم که گفتگوی پیشینشون با من و تو بسیار مورد توجه شما مخاطبان قرار گرفت. احمد بخشیته، استاد علوم سیاسی در دانشگاه دوستی ملل روسیه، و محسن بنایی، پژوهشگر تاریخ و سردبیر فصلنامه شهریور. درود بر هر دو بزرگوار، خوش آمدید به من و توها. اجازه بدین که من با آقای بنایی شروع بکنم. آقای بنایی، این اتفاقاتی که امروز در ایران شاهدش هستیم، از جمله همین کنسرت‌های رایگان و فضای بازی که حکومت برای رقص و شادی مردم باز کرده، می‌بینیم اگر که شبکه‌های اجتماعی رو دنبال کنین، بسیاری از این افتتاحیه‌های مغازه‌های مختلف، برندهای مختلف با دیجی جوان‌ها دارن اون جلو میرسن. حرکت‌هایی که پیشتر حکومت یک جنبه دفاعی یا یک برخورد قهری با اونها داشت و یا پلم میکرد یا دستگیر میکرد، بازداشت میکرد، امروز روز و بعد از جنگ 12 روزه کمتر شاهد اون برخوردهای قهری هستیم. آیا این یک پروژه برنامه‌ریزی شده از سوی جمهوری اسلامیه، یا اینکه حکومت کنترل اوضاع را از دست داده؟ درود بر شما، درود به آقای بخشیده گرامی و درود به همیهنان در هر جای جهان که هستن. براشون آرزوی تندرستی و شادی دارم. اجازه بدین اول از نظر خودم یک نقطه اصلاحی رو به صحبت شما بگم. این که اینجا حکومت داره کوتاه میاد، به نظر من به هیچ وجه اینجوری نیست. ما هنوز حتی 2 روز نگذشته، یعنی هنوز 2 روز نگذشته از اعدام یکی از دستگیر شدگان انقلاب ملی 1401 و در سمیرون. میدونید که 3 برادر هستن که یکی رو کشتن، یکی رو اعدام کردن و سومی رو الان زیر تیغ اعدام نگه داشتن. بنابراین این مافیای اشغالگر، من به طور آگاهانه از واژه حکومت استفاده نمی کنم، چون اینها هیچ چیزی رو که شاخصه حکومت داشته باشه ندارن. این مافیای اشغالگر به هیچ وجه از اون خوی سرکوبگری خودش دست نکشیده. اون چی که اتفاق افتاده اینه که من در یک جای اینو به خصوص بخش ملیگرایی این حکومت رو یا نمایش ملیگرایی این حکومت رو به این تشبیه کردم که گفتم حماس در پشت مردم سنگر میگیره و موشک پرانی میکنه، شلیک میکنه، آدم میکشه. و این مافیای اشغالگر عملاً سپر فرهنگی درست کرده، یعنی حماس سپر انسانی درست کرده و از پشت شلیک میکنه، اینها سپر فرهنگی درست کردن و از پشت شلیک میکنن. بنابراین از نظر من هیچ تغییری به وجود نیامده. تلاش اینها در
امتداد همون چیزیه که من دفعه قبلم گفتم، در همینجا گفتم، بارها جاهای دیگه گفتم، در نوشته هام این را آوردم و اون هم اون پوست اندازی به سبک روسیه که از در واقع یک اتحاد سگانه بیت رهبری، یعنی همون در واقع مافیای اشغالگر، روحانیت تبهکار شیعه، سپاه تروریستی پاسداران و کارتل یا هولدینگ بزرگ اقتصادی رفسنجانی ها، عملا اینها در رأس این هستن، این اتحاد سگانه، و تلاش میکنن که به نوعی جامعه رو به طرف این پوست اندازی به سبک روسی ببرن. من هیچ تغییر روی کردی در اینها نمیبینم و مثال بارزش هم همین اعدامیه که در 2 یا 3 روز پیش انجام شد. البته جناب، برای من اون چیزی هم که عرض کردم سوالی پرسیدم، ممنون از شما که اصلاح کردیم. آقای بخشیت، شما فکر میکنین که به چه صورت هست؟ جناب آقای بنایی که گفتن این یک پوست اندازی به سبک روسی است، آیا شما فکر میکنین که حکومت یک پروژه‌ای داره از پس این عدم برخورد قهری با مواردی که پیشتر خیلی واضح و روشن باشون برخورد میکرد، یا نه کنترل اوضاع از دست داده؟ درود و احترام خدمت شما جناب آقای پیرهادی عزیز، جناب آقای بنایی و بینندگان محترمتون. من فکر میکنم که نه حکومت شناختی از مردم داره، نه اپوزیسیون. نتیجهش هم این آش شعله قلمکاری میشه که ما ملاحظه میکنیم و به طور مثلا شما به طور موردی میتونید نگاه بکنید واکنش هایی رو که در داخل ایران طیف‌های اصلاح طلب، حالا یا خود جریان حکومت و از سمتی در خارج از ایران طیف پادشاهی خواهان یا به تعبیری سلطنت طلبان نسبت به برگزاری کنسرت آقای شجریان اتخاذ کردن. یعنی یک واکنش‌های رادیکال و بیشتر از این که دغدغه مردم وجود داشته باشه و درک و شناخت صحیحی از وضعیت و مطالبات مردم وجود داشته باشه، بیشتر حول اون دعوای رسیدن به قدرت رو ما ملاحظه می‌کنیم. حالا فرمایشات آقای بنایی رو که من گوش می‌کردم، خب آقای بخشیت اجازه بدید من فقط یک سوال بپرسم برای خودم روشن بشم. این که فرمودی حالا بخش سلطنت طلبان یا پادشاهی خواهان در مورد کنسرت همایون شجریان گاردی گرفتن، خب اینم مشخصا فرد مشخصی و شما دارین این وسط میگین یا نه مجموعه پادشاهی خواهی رو دارین میگین؟ و اگر که مجموعه است چه گاردی گرفتن؟ آیا مثلا اومدن گفتن تحریمش کنید این کنسرت رو، نرید کنسرت، یا برید کنسرت مثلا کار دیگه ای بکنید؟ نه، من برایند رو نگاه هم هستش و این که برایند این که حالا از سمتی مثلا اگر از اصلاح طلبها اونا هم تغییر نام دادن دیگه، فقط حالا سلطنت طلبان نبودن که تغییر نام داشتن شدن پادشاهی خواه، مثلا اصلاح طلبها هم ما می‌بینیم تغییر نام دادن، چون اون هم هستش یه کلمه مثل اصلاحات رو به ابتذال کشیدن، بعد دیدن اومدن رفتن شدن نمیدونم تحول خواه یا روزنه‌گشا. حالا هر اسمی که اون سمتم بخوایم نگاه کنیم، من نمیخوام به طور موردی حالا دیدگاه‌های هر کدوم از طرفا رو بیارم، اما به هر حال سایبری‌های به صورت رسمی آقای بخشیت هیچ کس از رهبران گروه‌هایی که پادشاهی خواه هستن، هیچ کس از افرادی که به قول معروف میشه به عنوان چهره شناخته شده سیاسی جریان پادشاهی خواه شناختشون ندیدیم که صحبتی در این باره بشه که آیا مثلا برید به این کنسرت یا نرید به این کنسرت، تحریم کنید یا نکنید. هیچ کدومشون به صورت رسمی هیچ واکنشی نشون ندادن. علت سوال اصلی من خواهش می‌کنم. حالا من میتونم صحبتم رو بفرمایید. بله بسیار. حالا چون در برنامه پیش که در خدمت شما بودیم، من اونجا هم گفتم که سلطنت طلبان یا پادشاهی خواهان حمایت کردن از حمله اسرائیل، فرمودن که نه این حمایت نبوده، یه مورد بگین. بعد من مورد همسر آقای رضا پهلوی رو عرض کردم. بعد حالا دیگه الان مبنایی ندارم که بخوام موردی بخوام صحبت بکنیم، اما اگر چون گفتن که موضوع این گفتگو منفعل بودن اپوزیسیون هستش، از این زاویه اگر تمایل داشته باشین به خود وارد همین بحث بشیم که به هر حال طی 8 سال گذشته ما با تحولات اجتماعی قابل توجه و ژرفی رو توی ایران روبرو بودیم که به وضوح بلوغ سیاسی مردم رو هم میتونیم ملاحظه بکنیم. از 96 آبان آغاز شد، آبان 98 عدم مشارکت در اون چیزی که انتخابات 1400 نامیده شد، بعد موضوع زن، زندگی، آزادی و آن چیزی که در انتخابات نامیده شد دوباره سال گذشته. خب این در واقع نافرمانی-های مدنی رو ما ملاحظه کردیم که مردم در واقع دموکراسی دارن مشق میکنن، به روش‌های
پرهیز از خشونت، اما دارن میگن که ما با این مدل از حکمرانی هم موافق نیستیم و به دنبال رسیدن به حقوق شهروندی و آزادی‌های اجتماعی خودشون هستن. اما در عین حال که ما داریم نقطه بلوغ سیاسی مردم رو نگاه میکنیم که بارها و بارها هم دارن مشق میکنن و هر بار به عبارتی میشه گفت با خطای کمتری دارن مسیر رو پیش میبرند و اجازه نمیدن که هیجان بر عقل اونها چیره بشه و نمیخوان که بگن که حالا هدف وسیله رو توجیه میکنه. اما به داوری من در مقابل اون ما کنشگری سیاسی اجتماعی اپوزیسیون و جریان‌های سیاسی رو ملاحظه می‌کنیم که شیفته قدرت هستن، معتقدن که هدف وسیله رو توجیه میکنه، سعی میکنن به هر وسیله هم چنگ بزنن تا به این قدرت برسن. اینجا هم من در تمایزی قائل نیستم بین اون چیزی که در ایران اصلاح طلب نامیده میشه که در سالهای اخیر تغییر نام دادن شدن روزنه‌گشا یا تحول‌خواه، چون مفهوم اصلاحات رو به ابتذال کشیدند، و چه کسانی که حالا سلطنت طلب بودن اونها هم اون اتوبوس وحدت رو نتونستن ایجاد کنن، تغییر نام دادن شدن پادشاهی خواه. اما اسمها رو هم که عوض بکنیم مردم فکر میکنم که کارنامه اونها رو ملاحظه میکنن. از همین جهت هستش که همین انفعال و عدم دستاورد سبب شده که یک شکاف جدی بین مردم و اپوزیسیون ایجاد بشه و این همون نقطه‌ای که در ابتدای صحبتم عرض کردم که نه حکومت واقعا شناخت صحیحی از مردم و مطالباتشون داره به داوری من و نه اپوزیسیون، چه در داخل کشور و چه در خارج از کشور. اما من جناب بخشید جواب سوالی که مشخصا همون ابتدا از شما پرسیدم باز هنوز نگرفتم از شما، اینکه آیا این پروژه حکومت، این برخوردی که الان ما داریم می‌بینیم، این اتفاقاتی که الان داریم می‌بینیم در جامعه در ایران داره اتفاق میفته یا نه حکومت از دستش در رفته؟ این نتیجه اون روندی هستش که مردم مشق کردن و نشون دادن که با نافرمانی سیاسی اعتراض دارن به این حکمرانی. حالا جمهوری اسلامی میتونه بیاد مثلا روزنه‌گشاها در داخل جمهوری اسلامی میتونن بیان مصادره به مطلوب کنن، بگن ما باعث شدیم که فضای سیاسی باز بشه، ما باعث شدیم که فضای اجتماعی باز بشه، ما باعث شدیم که خانم‌ها بتونن تو خیابون آزادانه حرکت بکنن، ما باعث شدیم که بشه مثلا رقص رو ببینیم در مراکز خرید. ممکنه سلطنت طلب‌ها در خارج کشور اونها هم بیان به نوعی برداشت بکنن، اما من نگاهم بر این هستش که این فقط یا حتی ممکنه جمهوری اسلامی بگه که من دارم آزادی رو میدم که دارم به حقوق مردم احترام میذارم، یک گام اومدم عقب‌تر، مثلا شما هم بیشتر با من همراه باشین، من رو درک بکنید، توی این شرایط بین با من وحدت بکنید. اما من فکر می‌کنم همه این ها دارن مصادره به مطلوب میکنن و اتفاقی که افتاده فقط و فقط نتیجه اون رفتاریه که خود مردم به طور مستقل در جریان زندگی آزادی در امتداد حالا سال 96 سال 98 انجام دادن و همون موضوعی که با نافرمانی‌های مدنی تونستن به این مطالبه خودشون برسن و به نظر میرسه در مسیر دموکراسی دارن گام به گام جلو میرن. چون شما ملاحظه میکنید اتفاقایی که امسال میفته، فضایی که امسال وجود داره نسبت به فضایی که سال گذشته وجود داره بازتر هست و مردم خیلی هم واهمه‌ای ندارن. حالا اگر پیامک حجاب بیاد یا اگر در واقع جریمه بشن یا هر اتفاق دیگری برای اونها شکل بگیره. جناب بنایی، حالا بخشی که صحبت کردن از اون طیف اصلاح طلبی که شاید به قول ایشون الان روزنه طلب شدن دیگه، از اصلاح طلبی هم گذشت کردن، فکر می‌کنین که این هسته نرم قدرت در جمهوری اسلامی این اتفاقات رو چگونه می‌بینه و از طرف دیگه اپوزیسیون نسبت به این وضعیت چه دیدگاهی داره؟ راستش ما دوباره دور برگشتیم به بحث دفعه قبلمون، مثل که آقای بخشیده یک سری سخنان ناگفته از بخش قبلی دارن که میخوان این دفعه حتما اونها رو بگن. مشکلی هم نیست، من گوش شنوا هستم. مشکل اینجاست که آقای بخشیده شما، من دفعه قبل چندین بار از شما پرسیدم آیا شما خواهان اصلاحات هستید یا نیستید. شما گفتید بله من خواهان اصلاحات ساختاری هستم و وقتی که بهتون گفتم خب چرا از اینکه بهتون بگن اصلاح طلب ناراحت میشید، پاسخی برای من نداشتید. خب کسی که دنبال اصلاحات ساختاری میشه اصلاح طلب دیگه، اگر اسم دیگه‌ای دارید میتونید براش بذارید. و البته من بازم تکرار میکنم خیلی خوشحالم که این واژه اصلاح طلبی اینقدر نفرت انگیز شده در جامعه که هیچ کس حاضر نیست گردن بگیره اون. نکته دومی که من الان به چشمم میخوره، من در واقع به نظرم میرسه اینه که خامنه ای وقتی که بعد از مدت طولانی از سوراخش اومد بیرون و از اولین سخنرانیشو کرد از پناهگاهش که اومد بیرون،
نشون داد که چه وحشت عظیمی از پادشاهی خواهان داره. من این رو همینجا خیلی صریح به شما بگم، من نه سلطنت طلبم نه پادشاهی خواه، من یک مشروطه خواه هستم و مشروطه میتونه جمهوری باشه یا پادشاهی باشه، برای من فرقی نمیکنه. مهم اینه که یک دموکراسی سکولار بر مبنای قانون اساسی نوشته دست بشر به وجود بیاد، چه پادشاهی چه جمهوری، هر کدومش باشه برای من هیچ تفاوتی نداره. ولی وقتی که خامنه‌ای میاد بیرون و در اولین سخنرانیش بعد از این همه مدت میاد و میگه که اینها میخواستن رژیم رو سرنگون بکنن و حتی پادشاهشون رو انتخاب کرده بودن، این نشون دهنده اینه که یک وحشت عظیمی ذهن، روح و روان این رهبر درمانده رو پر کرده. من از حرفهای شما آقای بخشیده، از اینجایی که هر دو جمله یک بار واژه سلطنت طلب رو به کار میبرید، برداشتم اینه که یک همچین تسخیر شدگی روانی در مورد شما هم وجود داره، وگرنه هیچ نیازی به این نبود که اینقدر این واژه رو تکرار بکنید. یک نکته دیگه که بسیار باعث تأسفه، شما تا جایی که میدونم استاد دانشگاه هستید و یک استاد دانشگاه باید بدونه که وقتی واژه‌ها انتخاب میشن برای چی انتخاب میشن. ببینید، من دفعه قبلا به شما گفتم چرا در اروپا ما یک واژه داریم به نام رویالیست، یک واژه داریم به نام مونارکیست. برای چی اینا رو جدا کردن؟ چرا یرواند آبراهامیان که اونو دیگه با 10 تا کامیون سریش هم نمیتونید به پادشاهی قایی بچسبونینش، یک تاریخنگار مارکسیسته، چرا در کتاب ایران بین دو انقلاب وقتی از جنبش مشروطه صحبت میکنه به هواداران محمد علی شاه میگه سلطنت طلب، به طرف مقابل میگه مشروطه خواه؟ آیا اون نمیدونه که مشروطه خواهان هم خواهان یک حکومت پادشاهی بودن؟ این به نظر من خیلی باعث تأسفه که آدم در یک جایگاه علمی در مقام استاد این تفاوت‌های ظریف رو نتونه رعایت بکنه. ولی برگردیم به مسئله هسته نرم قدرت. من اصلا چیزی به اسم هسته نرم قدرت در این مافیای اشغالگر نمیشناسم. ببینید، اینها یک مشت آهنین دارن، گاهی روی این مشت آهنین یک دستکش ابریشمین میکشن. چیزی به اسم هسته های این، ببینید، این فریبی بود که خاتمی شروع کرد به نام این که بله این حکومت یک حکومت دوگانه است، در بینش آدم‌های خوبی هستند که انسان‌های وارثه‌ای هستند، انسان‌هایی هستند که سربلندی مردم ایران رو میخوان، انسان‌هایی هستن که میخوان آزادی‌های مدنی بیشتر بشه، در برابر یک هسته سخت قدرت هست که اینها مانع اینها هستن، مردم باید برن به این هسته نرم قدرت رأی بدن، اینها انتخاب بشن و اون هسته سخت قدرت رو از میدون بیرون بکنن. چیزی به اسم هسته نرم قدرت وجود نداره. ببینید، این حکومت اون بعد از اون جنایت‌های بی سابقه‌ای که در دهه 60 کرد، یعنی کشتار جمعی، تجاوز به دختران در زندان‌ها، کشتن حتی، یعنی اعدام کردن حتی دختر 12 ساله، دیگه خودتون میدونید که اون جنایت عظیمی که در دهه 60 به خصوص در سال 67 انجام شد و ما امروز در همین روزها در سالگردش هستیم، بعد به سرکوب حساب شده رو آورد، یعنی سرکوبی که به اندازه نیاز باشه. همون حکومت اومد دیگه دست از اون کشتارها برداشت ولی قتل‌های زنجیره‌ای رو انجام داد. همون حکومت قتل‌های زنجیره‌ای رو هم گذاشت کنار، ظاهراً دیگه به اون شدت سرکوب وحشیانه نمی‌کرد ولی در نیزارهای محشر مردم رو به گلوله بست. من رفتم آمار سازمان ثبت احوال رو نگاه کردم، در آبان 98 به نسبت سال قبل و سال بعدش 5000 گواهی فوت بیشتر صادر شده. یعنی حداقل ما میدونیم که در این یک هفته 5000 نفر کشته شدن که یک بخشش توی نیزارهای ماهشهر بود، بقیه‌اش رو دیدین. این حکومت باز هم اومد یک سری چیزها رو باز کرد ولی موقعی که لازم شد به نیکا شاکرمی انقدر تجاوز کرد که کشتش، به کیان پیرفلک رو در خیابون کشت. شرایطی رو به وجود آورد که ببینید اینها رو در بدترین فیلم‌های دیستوپیا، یعنی فیلم‌های ویران شهری، شما نمیتونید اصلا تصورش رو بکنید که یک مادر از همسایه‌ها یخ بگیره برای اینکه جنازه بچه‌ش رو ندزدند ازش. اینها همه در این حکومت اتفاق افتاده. ما چیزی به اسم هسته نرم و سخت نداریم. یک نکته هم اجازه بدید من در رابطه با کنسرت‌ها بگم که این مسئله خیلی رواج پیدا کرده در اینجا که بلافاصله یک عده‌ای سعی می‌کنن از هر ماجرایی که پیش میاد یک دوگانه آزادی بیان، غیر آزادی بیان یا نشناختن مردم بشناسن. نخیر. ما در رایش سوم، در همین کشوری که من زندگی میکنم، موسیقیدانان برجسته‌ای رو داشتیم که اینها با رایش همکاری کردن. یکی از اینها کسی بود که همتون میشناسیدش، هربرت فون کارایان.
یکی از میشه گفت یکی از بزرگترین نوابغ قرن 20 در زمینه موسیقی کلاسیک و یکی از برجسته ترین رهبران ارکستر بود. این حتی عضو حزب نازی شد. بعضی از موسیقیدانان این کار رو نکردند. بعضی از موسیقیدانان دست کشیدن از موسیقی، از جمله هارتمن، آمادئوس هارتمن، که اصلا هیچ اثر هنری نکرد. گفت من هر کاری که بکنم اینها به نفع حکومت نازی به اصطلاح تفسیر خواهد شد. کسانی هم بودن که بین این دوتا بودن، مثل کارل اورف که باز هم احتمالاً میشناسیدش، اون اپرای معروف کارمینا بوراناش که در سال 1937 ساخت. این بعدها اومد ادعا کرد که من یک مهاجرت درونی کرده بودم، یعنی من با نازی ها همکاری نکردم. درستم میگه هیچ وقت عضو حزب نازی نشد، ولی آثاری که ساخت دقیقاً مطابق سلیقه حکومت نازی بود. جامعه ایران در سده 21 نسبت به این مسائل بسیار بسیار حساسه. یعنی میدونه که کجا هارتمن ها زندگی کردن که هنرشون رو در اختیار حکومت سرکوبگر قرار ندادن و میدونه کجا کارل اورف ها هستن که به ظاهر میگن ما کاری به این حکومت نداریم، ولی در این حال هنرشون به شکل کامل در خدمت تبلیغات این حکومت برای اینکه یک چهره انسانی از خودش نشون بده. ولی در همون روزها میبینید که اعدامش رو میکنه، همچنان سرکوبش رو داره، زندانیان سیاسی هستن و تعداد بسیار زیادی هم زیر اعدامی داریم. در مجموع میخوام بگم که اساساً ما هسته سخت و نرم نداریم. این حکومت با کلیتش باید نابود بشه. هیچ چیزی از توی این حکومت بیرون نخواهد اومد که سعادت و سربلندی مردم رو تضمین بکنه. حالا اون قسمت دیدگاه و اپوزیسیون نسبت به انتفاقات مون، ولی اجازه بدیم پیش از اینکه به اون مبحث برسیم با شما جناب آقای بنایی، آقای بخشی‌زاده، فکر می‌کنم که چون خطاب صحبت شما بودن احتمالاً واکنشی دارن. آقای بخشی‌زاده، ما در خدمت شما هستیم اگر که واکنش نسبت به صحبت آقای بنایی داریم. سلطنت طلبان جماعت عجیبی هستند. اگر که از اصلاحات ساختاری صحبت کنیم، برچسب اصلاح طلبی میزنند و حتی حالا اگر اون شخص مثلا منی باشه که همواره از دی 96 توی همه مصاحبه ها و نوشته ها منتقد و مخالف جدی ریاکاری سیاسی اصلاح طلبان بودم، منتقد استبداد دینی بودم، همواره در اون چیزی که انتخابات ها نامیده میشد طبیعتا من هم رأی ندادم. اما همین جماعت سلطنت طلب به خودشون که میرسه گشاده دست میشن و میگن که دیگه ما سلطنت طلب نیستیم، ما پادشاهی خواهیم. میدونید جناب بنایی، اتفاقا ریاکاری سیاسی و تلاش برای رسیدن به قدرت با توسل به هر روشی ویژگی مشترک سلطنت طلبان و اصلاح طلبان هستش که امروز رقیب جدی همدیگه هستن برای رسیدن به قدرت، دارن به شدت میتازند و من فکر میکنم که البته هر دوی اونها ورشکسته سیاسی هستند و مردم از وضعیت موجود بله راضی نیستند. خفقان وجود داره، بله وجود داره. حکمرانی نامطلوب و بیمار هست، بله هست. همه این صحبت ها رو همه میدونن. این که ما بخوایم بیایم اونا رو تکرار بکنیم یک موضوع هست، اما این که ما راهکار بخوایم بدیم موضوع دیگری هست. شما میتونید به جای اینکه راهکار بدین مثل دفعه پیش بنشینید و من دارم از مثلا اگر اونجایی که از شما انقلاب هم که بخواید بکنین شما که انقدر بر مفاهیم به ظاهر توجه دارید، اگر انقلاب هم بخواید بکنید در اون انقلاب باید اصلاحات ساختاری در اون انقلاب انجام بشه دیگه. اگر اصلاحات ساختاری انجام نشه که در واقع اون انقلاب فرقی نکرده، اون قبلی که اتفاق میفته با بعدی که اتفاق میفته. من تعجب میکنم شما خیلی علاقه‌مند هستین که بخواین برچسب بزنید، ولی اتفاقا این میدونید یه انتقاد جدی که همیشه ما به جمهوری اسلامی داشتیم و داریم این هستش که جزم‌اندیشی میکنه و نادیده گرفتن دیدگاه نخبگان رو و تلاش میکنه که بیاد تولید روشنفکران حکومتی بکنه تا اونا بشن بلندگوی کارخونه آدمسازیش. اما سوالی که وجود داره مگه غیر این هستش که من تعمداً تو این برنامه بله اصرار دارم که اصلاح طلبان رو در کنار دوستان شما سلطنت طلبان هم قرار بدم. حالا امروز شما گفتین که من سلطنت طلب نیستم، نگاه شما توی سالهای گذشته بارها و بارها چرخیده، اما توی حالا
امروزی که ما داریم صحبت میکنیم شما ظاهرا در جرگه سلطنت طلب‌ها حضور دارین دیگه، یا حالا همونطور که اصلاح طلب‌ها میگن روزنه‌گشا، شما هم دوست دارین بگین که پادشاهی خواه، به خاطر اینکه کارنامه‌ها کارنامه درستی نبوده و فکر میکنین که با تغییر کلمات میشه اتفاقهای خوبی بیفته. بله شما راست میگین، اصلاح طلب‌ها کلمه اصلاحات رو به ابتذال کشیدن. مگه غیر این بود که اپوزیسیون هم خیلی چیزها رو به ابتذال کشیدن؟ مگه غیر این بود که اپوزیسیون هم در سال 1401 از وحدتی صحبت کردن و دیدیم که وحدت رو اونها هم چطور اومدن به ابتذال کشیدن؟ حتی همون مفاهیمی که در حوزه پادشاهی خواهی خودشون هست رو هم به ابتذال کشیدن. حتی در جنگ اسرائیل، حالا شما هفته پیش در برنامه پیش من پاسخ شما رو دادم، منتها همین که شما سوال کردین دوباره تو قسمت قبل برنامه، منتها در واقع صفحه اینستاگرام من و تو دوست داشتش که اون قسمتی که شما گفتین رو منتشر بکنه، قسمتی که من گفتم رو دوست نداشت منتشر کنه. این هم یکی دیگه از شباهت‌های رسانه‌ای هستش که در وجه دیگر جمهوری اسلامی صدا و سیماش قرار بگیره. اجازه بدین که من اینو ما یه مقدار رفع اتهام بکنیم. واقعیت اینطور نیست که ما فقط اون تیکه رو قسمت‌های دیگه اون گفتگو هم در صفحه من و تو منتشر شد، یعنی فقط تنها اون تیکه نبود. آقای بنایی به من گفتن که شما اونی که میگه اصلاح طلبه اسمش چیه؟ اونی که میگه اصلاحات ساختاری. من گفتم که اصلاحات آقای بخشید اجازه بدید من یک پرسش مشخص از شما بپرسم. اونی که رفتش از حمله اسرائیل، از حمله یک کشور خارجی حمایت کرد و شما اومدین حالا یه داستانایی گفتین از جنگ جهانی دوم و اینا، اون من کاری ندارم. میشین شما اون برمیگرده به مخاطب نگاه بکنه، اما شما من و تو باید پاسخ من رو هم با آقای بنایی اگر می‌خواست توی یک دیالوگ منتشر بکنه این رو هم باید منتشر می‌کرد، اگر قرار بود که مبنای حرفه‌ای رو داشته باشه. حالا من مبنایی ندارم دوباره بخوام پاسخ بدم، اما خب طبیعتاً فکر میکنم بعد از آن چیزی که جنگ حالا 12-13 روزه بود که رخ داد، خیلی تکلیف مردم، حتی اونایی که بخش قابل ملاحظه‌ای که با حکومت جمهوری اسلامی هم مخالف بودن، مشخص شد از این که خیلی تمایلی هم نداشتن حالا دوستانی بیان حمایت بکنن از حمله یک کشور خارجی، به این دلیل که فکر میکنن که تشنه قدرت باشن، اینطوری میتونه به قدرت برسن. همون رفتاری که اصلاح طلبان در چه دیگه‌اش در داخل هستن، خب سلطنت طلب‌ها در خارج به گونه دیگر. و اینها همه اون موضوعاتی شد که پاسخ اون پرسش اصلی که شما فرمودین تو این برنامه، منفعل بودن اپوزیسیون، یکی از دلایل منفعل بودن اپوزیسیون این هستش که همواره اینها واکنشی رفتار میکنن، هیچ وقت کنشگر سیاسی نبودن، یعنی همیشه واسطادن که یه اتفاق بیفته و بعد بخوان بر اون اتفاق سوار بشن. تو زمان زن زندگی آزادی هم مردم بودن که اون رو ماجرا رو شروع کردن، بعد اونها اومدن سوار بشن. تو بحث جنگ 12 روزه هم به همین ترتیب. ممنون از شما. آقای بخشید البته باز هم اجازه بدین که من رفع اتهام بکنم از من و تو، برای اینکه خب میگم قسمت‌های دیگه هم از اون گفتگو منتشر شد که در صفحات اجتماعی ما قرار گرفت. حالا اینکه اون مد نظر شما نبوده اون گفتگو، اون بخشی از گفتگو، خب این بحث دیگه ایه. اجازه بدیم بحثمون رو ادامه بدیم، بحثی که شروع کردیم رو ادامه بدیم. جناب آقای بنایی، آقای بخشید اصرار دارم بر این که اصلاح طلبان رقیب پادشاهی خواهان یا به تعبیر ایشون سلطنت طلبان هستن. شما در این مورد چه ارزیابی دارین؟ ببینید، هر کسی هر ادعایی میتونه بکنه. ما در کشورهای آزاد داریم زندگی میکنیم. البته من یه خورده بیشتر، آقای بخشیده تا جایی که میدونم در روسیه هستن، یه خورده کمتر، و خب یه مقدار ما از محیطمون هم به هر حال تاثیر پذیرفتیم در منشمون. و از این نظر میخوام بگم که اصلاح طلبان اساساً رقیبی برای اپوزیسیون ملیگرا نیستن. ببینید، این فرار به جلو و در این حال اون حالت مظلومیت که به من ستم شد در اینجا، این من و تو اومد اون حرفی رو که من می‌خواست، در واقع حرف من رو دور پخش نکرد، به آقای بنایی بیشتر امتیاز داد و اینها، و از اون طرف فرار به جلو در مواردی که مثلا حالت برچسب‌زنی و اینها. ببینید، من هیچ وقت به کسی که خودش بیاد بگه من اصلاح طلب نیستم بهش نمیگم اصلاح طلب، ولی به کسی که میاد میگه من اصلاحات خواستاری دارم، بعد این سوالم هم دیگه تکرار نمی‌کنم، پرسشم رو از با بینندگان مطرح می‌کنم. امیدوارم بیاد و در زیر این ویدیو بنویسید که از نظر شما به کسی که میگه من خواهان اصلاحات هستم در اصلاحات سیاسی چی میگن.
آیا بهش نمیدونم، من هرچی فکر میکنم، من تنها واژه‌ای که به ذهنم میرسه واژه اصلاح طلبه، ولی خب شاید من اشتباه بکنم. بنابراین این یک کاسه کردن ها. ببینید در بین خود اصلاح طلب ها هم ما طیف های گوناگونی رو داریم، ولی اساساً یک تفاوت بسیار عمده وجود داره بین اون کسایی که ما بهشون میگیم اصلاح طلب و اصلاح طلب کسیه که خواستار یا خواهان تغییر در چارچوب همین سیستمه. حالا با هر روی کردی که بخواد بره، اصلاحات ساختاری بخواد، اصلاحات روبنایی بخواد، تا موقعی که کسی خواهان این نیستش که بنیان این سیستم از بین برداشته بشه و در چارچوب همین سیستم، با همین ولایت فقیه، با همین قانون اساسی، با همین شورای نگهبان، با همین سپاه پاسداران، با همین نهادهای تبهکار اقتصادی، در همین چارچوب میخواد تغییراتی رو به وجود بیاره، حالا هر چقدر هم رادیکال، این آدم اصلاح طلبه. یعنی چی؟ یعنی یک شاکله رو میخواد نگه داره، فقط در اون مایش رو یا یک مقدار سر و صورتش رو عوض بکنه. در برابر اصلاح طلبان ما کل کسانی رو داریم که بهشون میگیم اپوزیسیون برانداز. اپوزیسیون برانداز هیچ، در واقع یک اصطلاحی نیست که شما بتونید بگید فلان کس براندازه، بعد همه خواسته های سیاسیش، اندیشش، گفتمانهاش و روشهاش رو بتونید از اون طریق بفهمید. در این چارچوب براندازان از مجاهدین خلق هستند، از جریانات قومی هستند، چپ ها هستند، مارکسیست ها هستند، پادشاهی خواهان هستند. بله، ما یک عده سلطنت طلب هم داریم، سلطنت طلب ها هم هستند. اصلا من وجود سلطنت طلب ها رو به هیچ وجه نفی نمی کنم، ما سلطنت طلب داریم، ولی خب من گفتم من از یک استاد دانشگاه انتظار اینو دارم که وقتی که مفاهیمی رو به کار میبره در سطح آکادمی به کار ببره. یعنی فله‌ای مثلا هر کس که من از قیافش خوشم نیاد این میشه سلطنت طلب، یا هر کسی که خارج از حیطه اصلاحات ساختاری قرار بگیره این میشه یه سلطنت طلب. نه، به این شکل نیست. من خودم به هیچ وجه این برخورد فله‌ای رو نمی‌کنم، بلکه فکر می‌کنم که ما باید خیلی درست و جدا جدا برخورد بکنیم. بنابراین رقیب اصلاح طلبان اساساً نه سلطنت طلبها هستن، یعنی رقیب به مفهومی که فقط یک رقیب وجود داشته باشه، بلکه ما دو جبهه داریم. جبهه‌ای داریم که خواهان نابودی این سیستم با تمام بنیانها، با تمام ارگانها، با تمام ستونهای نگهدارندشه. یک جبهه‌ای رو داریم که نمیخواد ساختمون رو نگه داره، ولی فقط در دیوارش رنگ بزنه، پنجره‌هاشو خوشگل کنه، باغچه‌شو گلکاری بکنه. این اتفاقی که اتفاقا الان داره تو ایران میفته دیگه. ببینید این فیلم هایی که میذارن، میرن تو خیابون، مثلا یه دختر بی حجاب با یه دختر با حجاب عکس میگیرن، جای دیگه که میبینید میرن دیسکو میذارن توی مسجد، جای دیگه میبینید توی کافه های شمال شهر رسما دیسکو گذاشتن بدون حجاب، همه دارن با هم میرقصن. اینها همون رنگ زدن به در دیوار خونه و گلکاری کردن باغچه است. مشکلی که هست اینه که ما میخوایم اون دختری که توی اون دیسکو داره میرقصه وقتی که رفت بانک، جلوی باجه بانک هم بهش خدمات بدن، وقتی که میره دانشگاه حراست دانشگاه جلوشو نگیرن. اون وقت ما میگیم با یک حتی اون وقت ما میتونیم بگیم با یک اصلاح ساختاری روبرو شدیم. یعنی اینکه اون چه که جامعه تحمیل کرده خودش تبدیل بشه به یک قانون و قانونگذار بپذیره که بله، زنها مجبور به حجاب سر کردن نیستن. ببینید این تبلیغات بسیار بسیار به نظر من سبک و ارزانی که میشه با این صحنه آرایی ها که میگن ببینید شما از ایران خبر ندارید، توی خیابون دخترها همه بدون حجابن. بله منم اینو میدونم، ولی همون دخترها اگه میتونن با اون بدون حجابشون برن تو دانشگاه، میتونن برن تو مدرسه، میتونن برن تو بانک. چیه بخش دیگه از صحبت‌های آقای بخشی هم بود که اپوزیسیون داره واکنشی عمل میکنه. آیا شما این رو قبول دارین که اپوزیسیون داره منفعل برخورد میکنه، واکنش‌های منفعلی داره؟ این اصلا واکنش نداره در اصل. صحبتی که داشتم می‌کردم گفتن انفعال اپوزیسیون هست. چون حالا من یه سوال داریم که جلوتر بهش میرسیم که من بعد از این پاسخ شما این پرسش شما مطرح میکنم اسعد و بزرگوار که امیدوارم که تو اون بحث بازتر بشه. ببینید اصلا واژه اپوزیسیون یعنی چی؟ من در یک مورد به ایشون حق میدم. بله، اپوزیسیون در خیلی از موارد واکنشی برخورد میکنه. این یک انتقادی که حتی من به شخص خودم هم میکنم. بله، در بسیاری از جاها من واکنشی انجام دادم، ولی این که بگیم اپوزیسیون فقط واکنشی رفتار میکنه، نه. اپوزیسیون اساساً اپوننس یعنی چی؟ ببینید در این لاتینه دیگه، اون چیزی که من هر روزه باهاش سر و کار دارم به عنوان یک پزشک. شما این حرکت رو بهش میگین اپوزیسیو، یعنی به لاتین. یعنی چی؟ یعنی مقابل بودن. اساساً ما یک پوزیسیون داریم و یک اپوزیسیون.
اپوزیسیون در بسیاری از موارد در کشورهای دموکراتیک، حتی در پارلمان، در دموکراسی‌های پارلمانی، در بسیاری از موارد عکس العملی و واکنشی عمل میکنه. ولی اپوزیسیون ایرانی اتفاقا این کارو نکرده. اپوزیسیون ایرانی تونسته گفتمانی رو راه بندازه، تونسته با استفاده از هم شرایط جهانی و هم شرایط داخلی کشور یک سری گفتمان‌ها رو راه بندازه که شعار اصلاح طلب اصولگرا دیگه تمام ماجرا از دلش میاد بیرون. اپوزیسیون ایرانی تونسته با گفتمان سازی هاش از 7 آبان 95 به بعد مسئله ملیگرایی رو به گفتمان غالب و اصلی جامعه ایرانی تبدیل بکنه که امروزه دیگه شما سال 95 یک دونه توی تظاهرات توی راهپیمایی خارج کشور یه دونه پرچم شیر و خورشید نمیتونستین بیارید. همین کسانی که اونجا داشتن بر ضد رژیم تظاهرات میکردن به شما میگفتن لطفاً پرچمتون جمع کنید. امروزه اصلا تصور این که شما یک راهپیمایی بکنید و بدون پرچم شیر و خورشید اصلا تصورش هم غیر ممکنه. این یعنی چی؟ یعنی که گفتمان سازی اپوزیسیون تونسته از بین 3 گفتمان رقیب، یعنی مارکسیسم و اسلامیسم و ناسیونالیسم، اون گفتمان درست رو که جنبش مشروطه و پیشرفت ایران بر اساسش بوده بیاره بالا و توده‌ای و مردمیش بکنه که توی استادیوم 80,000 نفری شعار رضا شاه رویداد سر داده بشه. این به معنی الزاما به این معنی نیستش که اون کسانی که این شعار رو میدن همه هوادار خاندان پادشاهی هستن یا اساسا هوادار سیستم پادشاهی هستن، ولی به طور قطع اونها دارن میگن که ما این حکومت رو نمیخوایم. این اتفاقاً کار بزرگ اپوزیسیون بوده. بذارید یک نکته هم فقط بگم، این تحقیر اپوزیسیون که اینها هیچ کاری نمیکنن و اینها، ببینید ما با یک نظامی سر و کار داریم که همین الان براتون گفتم که در این نظام مادر وقتی که بچهش به رگبار بسته شده میره از همسایه‌ها یخ میگیره برای اینکه میترسه جنازه بچهش رو بدزدند. ما با یک همچین سیستمی سر و کار داریم. شما برید تاریخ رایش سوم آلمان رو بخونید ببینید اپوزیسیونی اصلا اینجا شکل گرفت. بین 800,000 تا 1 میلیون زندانی داشتن. 2 تا اپوزیسیون نسبتاً قوی مطرح داشتیم، یکی روز سفید بود که اون خواهر برادران شل بودن و دیگری همون جریان عملیات والکری که تو آلمان بهش میگن والکوره که افسرانی بودن که می‌خواستن هیتلر رو ترور بکنن. شما هیچی نداشتید. شما در چین بعد از میدان تیان‌آنمن کدوم اپوزیسیون رو دارید؟ برای اینکه رژیم‌هایی مثل این رژیم که واقعاً رژیم‌های آدمخوارن، یعنی در جنایت هیچ مرزی رو نمیشناسن و به خصوص یک لشکر بزرگی از شبه روشنفکرانی رو دارن که به خارج صادرشون کردن که جنایت‌های اینها رو توجیه میکنن، که سر و صورت اینها رو به قول معروف بزک میکنن، سعی میکنن از یک هیولا در واقع از یک دیو یک دلبر بسازن. در مجموعه چنین چیزی اتفاقا من فکر میکنم که اپوزیسیون با تمام اشتباهاتی که کرده، با تمام بیراهه‌هایی هم که ممکنه رفته باشه، سربلند بیرون اومده برای اینکه تونسته گفتمان جنبش مشروطه ایران رو که قانونگرایی، ایرانگرایی و نوینگرایی بود در جامعه جا بندازه و ریشه هر نوع اصلاحات از درون رو به نظر من بزنه. این اتفاقا به نظر من تهمتیه که نمیچسبه به ما. آقای بخشید نظر شما رو اگه که در خود صحبت آقای بنایی حرفی داریم بشنویم. البته صحبت رو هفته پیشم بود، من مظلوم نمایی نکردم، این بار هم مظلوم نمایی نخواستم بکنم، انتقادم رو مطرح کردم. اما حالا اگه آقای بنایی خیلی دوست دارن که مطلق گرایانه از مفاهیم استفاده بکنن و اگر من صحبت می‌کنم که از ابتدای برنامه کلا دارم به اصلاح طلبها هم نقد می‌کنم و اونها رو زاویه دیگر سلطنت طلبان میدونم، ولی اگر دوست دارین اینطور بحث بکنین، حالا در لوای بحث علمی هم ما دوست داریم مطلق گرایانه بحث کنیم که اگر کسی از اصلاحات ساختاری صحبت میکنه مردم بیان کامنت بنویسن که بگن پس این آیا اصلاح طلب محسوب میشه یا نه. خب میشه اینطوری هم صحبت کرد که اگر کسی از حمله خارجی یک کشور دیگه به ایران حمایت میکنه به خاطر که زورش نمیرسه اون حکومت رو سرنگون بکنه، اینجوری سرنگون کنه، آیا اون خائن محسوب میشه یا نه؟ خب میدونید اینم همون بچه دیگری هستش که آقای رجبی و اینا هم داشتن دیگه. خب و این که این موضوع اول. موضوع دوم این که اگر کسی از اصلاحات، من عرض کردم اصلاحات ساختاری، اگر شما اصلاحات ساختاری به ماهو اصلاحات ساختاری، نه اون اصلاحاتی که اصلاح طلبان مفهوم اصلاحات رو اومدن به ابتذال کشوندن. ما داریم درباره اصلاحات ساختاری مبتنی بر بحث آکادمیکش داریم با هم دیگه صحبت میکنیم که من عرض کردم شما اگه بخواید حتی مفهوم انقلاب رو هم نگاه بکنید، اون انقلاب هم لاجرم باید در اون ذیل اون اصلاحات ساختاری انجام بشه. وقتی ما داریم صحبت میکنیم از اصلاحات ساختاری، طبیعتا مفهوم این نیستش که ما بگیم که این
در واقع ولی فقیه باقی میمونه. حکومت اون مثال هایی که شما زدین و در واقع توجیه وضع موجود باشه، این به اون معنی نیستش. این نکته دومی که میخواستم خدمتتون عرض کنم. و نکته سومی که به ذهنم اومد که با شما به اشتراک بگذارم این هستش که همون صحبت ابتدایی، به نظر من نه حکومت نه اپوزیسیون در خارج ایران، نه اون اپوزیسیونی که حالا تو داخل ایران نمیدونم اپوزیسیون دولت حکومتیشه و حالا اون طیف‌های دیگه تحول‌پاش، اینا مردم رو درست ظاهرا نمیشناسن، به خاطری که بر اساس مقاصد خودشون میخوان تحلیل کنن. اگر امروز آزادی در ایران اتفاق افتاده، این آزادیه نه نتیجه در واقع توییت نوشتن‌های سلطنت طلبای خارج کشور، نه نتیجه در واقع صحبت‌های ریاکاری‌های سیاسی جستای اصلاح طلبای داخل کشور، نه نتیجه اینه که حکومت یه دفعه به این نتیجه رسیده که من فضا رو باز کنم. این نتیجه فقط اراده خود مردمه که توی این سالهای گذشته، تو 8 سال گذشته نافرمانی مدنی رو آرام آرام اومدن در مسیر دموکراسی اومدن جلو. اما در موضوع چهارمی که میخواستم با شما باز به اشتراک بگذارم که شما اومدین فرمودین که اپوزیسیون، من اپوزیسیون رو همه چیزها رو در یک ظرف میبینم، چه کسانی که در داخل هستن چه کسانی که در خارج هستن، فارغ از حالا اون اصلاح طلبای حکومتی که اونا دیگه واقعا در ظرف خود جمهوری اسلامی هستن. من فکر میکنم یک سری دلایل وجود داره که اپوزیسیون منفعل شد، منفعلانه رفتار کرد یا مردم بهش اعتماد نکردن. نتیجهش این شد که چندین و چند بار شما ملاحظه میکنید دوستان حتی سلطنت طلب اومدن فراخوان دادن که مردم بیان داخل خیابون، موفق نشدن. حتی تو جریان زن زندگی آزادی زمانی که اپوزیسیون خارج از کشور اومد وارد بشه، یک دفعه موج اعتراضات فروکش کرد. به این دلیل بی‌اعتمادیه این هستش که نخستین اون اینه که اصلا یک وحدتی اصلا وجود نداره، هیچ انسجامی وجود نداره تو گروه‌های مختلف اپوزیسیون. حتی خب آقای رضا پهلوی دیدید اتوبوس رو اومد تشکیل داده، شدفه چند وقت هفته بعد اصلا اتوبوسه همه از اون اتوبوس پیاده شدن، خودشون فکر کنم نفر اول پیاده شدن. یا یک استراتژی روشن رو ما نمی‌بینیم برای اینکه تغییرات اساسی جدی بخواد شکل بگیره. ممکنه یک دفترچه‌ای رو منتشر می‌کنن که بعد حالا دیگران میان و نقد می‌کنن، میگن چت جی پی تی استفاده شده، یا من کاری ندارم، من به مفهوم کلی اپوزیسیون رو می‌خوام عرض بکنم. و واقعا ما فقدان ابتکار عمل رو می‌بینیم، یعنی اینکه همواره نیستن جریان‌های مختلف اپوزیسیون که یک اتفاقی بیفته و بعد اونها بیان واکنش نشون بدن. هیچ وقت کنشگر نبودن و واقعا از واقعیت‌های اجتماعی داخل ایران دورن، مشکلات و مطالبات رو درک نمی‌کنن. همون مثالی که آقای بنایی میگن که اگر اون دختر بی‌حجاب اینطوری شده، حکومت اومد فضا رو آزاد کرده. حکومت زورش نرسیده. حکومت اگر زورش برسه تک تک آدما رو میندازه تو زندان. حکومت زورش برسه منم میاد از اینجا میبره. اگر زورش برسه شما رو میاد از اونجا میبره. پس ما نیم بگیم که حکومت اومده عقب نشینی کرده. حکومت هیچ عقب نشینی نکرده. اون اراده مردم بوده که فضا رو آورده جلوتر. و این نفوذ رو شما فرمودید، من قبول دارم. نفوذ جمهوری اسلامی در اپوزیسیون خارج از کشور هم خیلی پررنگه. بله، ما یه زمانی فقط از نایاک صحبت می‌کردیم که اینا نفوذی‌های جمهوری اسلامی هستن، اما متاسفانه امروز وضعیت به یه جایی رسیده که حالا جریان‌های مختلف، سلطنت طلب، یه دفعه یک کسی اگه تا دیروز هم هر مقام حکومتی هم داشته باشه، یه دفعه امروز بیاد این ور بخواد دو تا فوشم بده به اون ور، سریع این رو میارنش تو قالب منتقد و اپوزیسیون. رو میدونید این فضای هیجانی که به دور از خرد هستش، اینها همه ضعف‌های اپوزیسیون بوده و جمهوری اسلامی هم اومده کاملا از این مسیر در واقع خیلی جدی استفاده کرده و نتیجهش این شده که مردم به اپوزیسیون باور ندارن. اون اپوزیسیون میخواد سلطنت طلب باشه که شما بگین پادشاهی خواه، اون اپوزیسیون میخواد اصلاح طلب باشه که اونا بگن روزنه گشا یا بگن تحول خواه یا هر اسم دیگری که میخوایم روی جریان‌های مختلف اپوزیسیون بگذاریم. آقای بنایی، من دیدم که شما داشتین در مخالفت با صحبت آقای بخشیت سر تکون میدادین. آقای بخشیت معتقدن که انفعال اپوزیسیون باعث شده که مردم به خیابون نیان یا اراده‌ای برای اینکه بخوان اعتراضاتشون به خیابون بکشونن نداشته باشن. من این رو عرض نکردم. اینطوری برداشت از صحبت شما که اینطوری من برداشت کردم از صحبت شما. شما گفتین وقتی شد دیگه مردم نیومدن تو خیابون.
این رو شما تو گفتید 1401 بله، تو 1401 بله، تو اون زمان به خاطر که اپوزیسیون ترجیح میداد که خشونت تزریق بکنه، مثل زمان حمله اسرائیل که اپوزیسیون ترجیح میداد خشونت تزریق بکنه و مردم سعی میکنن از مسیر نافرمانی مدنی پیش برن، مسالمت آمیز برن جلو، نه اینکه من آقای بخشیته یک سری ادعاهایی رو میکنن، من یعنی واقعا هرچی دارم فکر میکنم که اینا کجاش میتونه منش یک آدم آکادمیک باشه سر در نمیارم. شما یک سری ادعاهایی رو میکنید، مثلا میگید وقتی که اپوزیسیون وارد شد مردم رفتن خونهشون. چطوری میتونید اینو ثابت بکنید؟ من لازم نیست چیزی رو ثابت بکنم، شما یک ادعایی کردید باید ثابت بکنید. یا شما ادعا میکنید کسانی اومدن از حمله اسرائیل حمایت کردن دقیقاً یعنی چی؟ یعنی اینکه رفتن به اسرائیل گفتن بیا حمله کن، یا اینکه رفتن باش همکاری کردن؟ حمایت، چون ما انواع اقسام حمایت رو داریم دیگه، مثلا حمایت وقتی که اسرائیلی اومدن تو ایران، اینام رفتن باهاشون همکاری کردن، اینجوری حمایتشون کردن، تو خونهشون بهشون غذا دادن، مثلا پنهانشون کردن موقعی که اینا مامورای موساد داشتن کار میکردن، یا اینکه از کشته شدن جنایتکارا خوشحالی کردن. من دفعه قبل برای شما یک کلاس درس تاریخ گذاشتم، تصورم این نبود که دارم کلاس درس تاریخ میذارم، ولی شما گویی برداشتتون اینجوری بوده. برای شما گفتم که شما اگر جرأت دارید با همین لحن برید و بگید که مارشال دوگل در فرانسه یک خائن بود، برید در آلمان بگید ویلی برانت یک خائن بود، برید در یوگسلاوی بگید تیتو یک خائن به وطن بود، برید در کامبوج و بگید پرنس سیهانوک یک خائن بود. همه این کسایی که من اسپردم کسانی بودند که از نابودی دستگاه سرکوب نه تنها خوشحال می شدن، بلکه اونها برعکس ماها اساساً در ارتباط مستقیم با کسانی بودن که داشتن دستگاه سرکوب رو نابود می کردن. آقای بخشیده، این خیلی درکش به نظر من چیز سختی نیست اگر آدم بخواد که این موضوع رو همونطور که هست ببینه. ما چه کار کردیم؟ برعکس شما که از کشته شدن حاجی زاده ناراحت شدید، ما از کشته شدن حاجی زاده خوشحال شدیم. این اون چیزی بود که شما بهش میگید حمایت. بله، یک کسایی هم رفتن توی ایران حتی روی دیوار نوشتن اسرائیل بزن، خود همون مردمی که شما ازش دارین حرف میزنید. شما اینجا یک سره میگید مردم فلان کارو کردن، از من تا حالا همچین جمله‌ای نشنیدید. من هیچ وقت خودم رو نه نماینده مردم میدونم، نه ادعای این رو دارم. این ادعای خیلی گزافیه. ادعای اینو دارم که بدونم مردم، یعنی 90 میلیون ایرانی دقیقاً چی فکر میکنن و بعد بیام توی تلویزیون بگم مردم مثلا از اپوزیسیون دلسرد شدن. خب من یه مقدار به شما حسودیم میشه. شما ظاهراً یک سری اطلاعاتی رو دارید که من بهشون دسترسی ندارم. نمیدونم چه جوری هم به دست آوردید، ولی خب خیلی خوشحال میشم اگه منابعتون رو در اختیار شما بیاموزم. اگه من از برنامه بیشتر برگزار کنه، من از شما بیاموزم و منم محبت میشه. بله، چون شما خیلی مفاهیم رو قشنگ با سفسطه اگر اجازه بدین هر دو بزرگ از بحث داریم فکر می‌کنم خارج میشیم. اجازه بدین که برگردیم به بحث. من فقط بخوام به این بگم. اجازه بدین من سوالمو اینطوری مطرح کنم. الان حکومت داره از این موضوعی که خودش میخواد در تصویر سازی بکنه استفاده میکنه، از یک موج داره یک موج سواری میکنه. مدعیه که با وجود همه نارضایتی‌هایی که مردم داشتن نیومدن به خیابون و چون دلیلش این بوده که پشت نظام ایستادن. دلیلش چیه؟ آیا حالا اونطور که میگن آقای بخشیده شاید همه نظر باشن با این موضوع، آیا این از ضعف اپوزیسیونه؟ آیا مردم منتظر فرصت‌های بهتری هستن؟ شما فکر میکنید که دلیلش چی هست؟ من فکر میکنم که باز هم تکرار میکنم، میزان جنایت این روحانیت تبهکار شیعه و سپاه تروریستی پاسداران رو متاسفانه همه ما دست کم گرفتیم. ببینید اینها اگر لازم باشه شهرهای ایران رو بمبارون میکنن، تردیدی در این نکنید برای سرکوب نسبت قیام مردم. ببینید مردم، جنبش های مردمی این چیز جدیدی نیست، در کل تاریخ اینا تکرار شده. از یک پتانسیلی برخوردار هستن که این وقت که تخلیه میشه دوباره باید شکل بگیره، دوباره یک نسلی 2-3 سالی طول بکشه تا مردم بیان تو خیابون. به نظر من مردم، بازم من وقتی که میگم مردم منظورم اون کسانی که حقیقتا اومدن توی خیابون. طبیعتا منظورم همه 90 میلیون ایرانی نیست. کسانی از مردم، از کسانی دارم صحبت میکنم، اون بخشی از مردم میگم که اینها اومدن توی خیابون در سال 1401، در سال 1398 1396 و میدونید که موجهای خیلی متفاوتی بوده. به نظر من مسئله سرکوب رو نمیشه نادیده گرفت. بعد این که این حکومت داره از استفاده میکنه اتفاقا پرسش بسیار جالبیه. ببینید برای اینها
واقعا هم اون اتفاقی که افتاد یک پیروزی بود. یعنی اینها با منطق خودشون در این جنگ پیروز شدن. پیروزی یعنی چی؟ پیروزی یعنی که شما به هدف اولیه خودتون برسید. هدف اولیه اینها این بود که سرنگون نشن و چون سرنگون نشدن میگن ما در جنگ پیروز شدیم. اصلا ارتباطی به این نداره که مردم بیان مردم نیامدن توی خیابون حامی این رژیم بودن. در هیچ جای تاریخ، دقت کنید، در هیچ جای تاریخ معاصر یا تاریخ جهان مدرن سابقه نداشته که انقلابی در کوران جنگ شکل بگیره. تنها استثنایی که در این مورد رو ما داریم در روسیه تزاری بود. در روسیه تزاری هم صحنه انقلاب با مرز با جبهه جنگ 800 کیلومتر فاصله داشت. در هیچ جای موقعی که شهر به توپ بسته شده بود مردم انقلاب نکردن، نریختن توی خیابون و اساساً هیچ کسی هم این هم از اون به قول معروف ببینید ما یه چیزی رو داریم، یک سری ادعاهایی رو داریم، میگن اون کسانی که گفتن مردم بریزید توی خیابون و دیدید که مردم نریختن. من میخوام ببینم کی کجا با کدوم سند، یعنی مستند، نه اینکه من از کسی شنیدم و اینها، نه، با کدوم سند کسی ادعا میکنه که مثلا اپوزیسیون گفت وقتی که اسرائیل داره بمبارون میکنه مردم بریزید توی خیابون. مسلماً کسانی بودن که همچین حرفایی رو زدن، ولی شما یک توییتری رو که یک کسی که اصلا معلوم نیست که در یک جایی نوشته که نمیتونید به عنوان کل اپوزیسیون مطرح بکنید. و مهمتر از اون، این حکومت به نظر من به خوبی موقعیت متزلزل خودش رو شناخته و دقیقاً به همین دلیله که این بازی اصلاحات ساختاری رو داره میندازه وسط. یعنی این یک ترفند حکومتی برای نجات از این وضعیت که فرصت سوزی های اپوزیسیون رو شما قبول داریم. مثلا تو همین کنسرت همایون شجریانی که بحث در بحث مطرح شد، یک فرصت سوزی نبود از طرف اپوزیسیون. بالاخره یک جمعیت چندین هزار نفره میتونست اونجا شکل بگیره که میتونست آغازگری یک حرکت اعتراضی باشه. به هیچ وجه. من به شدت مخالف بودم به دلایل مختلف. برای اینکه شخصیت همایون شجریان رو میشناسم، این حکومت رو میشناسم، میدونم در طول 47 سال هیچ وقت سابقه ای نداشته که یک کسانی، چه اصلاح طلبها بوده باشن، چه از خارج اپوزیسیون بوده باشه، هر کسی یک برنامه اعلام شده رو بگه و در اون برنامه موفق بشه. برای چی؟ برای اینکه شما تردید نکنید اون قضیه اگه اجرا میشد، عکس این سرداران جنایتکار سپاه بود که میومد بیرون، پرچم‌های جمهوری اسلامی بود که برافراشته میشد، فیلم‌هایی بود که از بالا گرفته میشد و مخابره میشد به تمام جهان که ببینید اینها زدن، کل سر فرماندهی سپاه پاسداران رو نابود کردن. به ما هر نوع به قول معروف نابودی و ویرانی ساختاری که در درون حکومت فکرشو بکنید، در درون نیروی نظامی فکر کنید، ایجاد کردن، ولی ما باز هم ایستادیم، ما پیروز شدیم و مردم پشت سر ما. اتفاقا هوش مردم و اون هوش آگاهی خود مردم که همون در فضای مجازی هم اومده اعلام کردن، مانع از یک نقشه‌ای شد که به نظر من پشتش بانک صادرات میدونید هزینه‌هاش قرار بود تامین بکنه و پشتش تردیدی نکنید که نهادهای قدرت خود جمهوری اسلامی بودن، برای اینکه در این شرایط دیوانگی محض می بود اگر اینها می‌خواستن به مردم این امکان رو بدن که بیان در خیابون و بر ضدشون شعار بدن. اتفاقا این تیزهوشی اون جریاناتی رو نشون میده که با برخوردهاشون مانع از این جریان شدن. آقای بخشید نظر شما رو بدونم در این مورد. ممنون میشم. من میخوام این نکته رو عرض بکنم که آقای رنایی خیلی استاد بزرگی هستن، هنر نیت‌خوانی هم دارن. حالا ما که صحبت بکنیم میگن که مردم، بعد شما که همه هم مردم میگین. تو سال بزنین چند تا مورد بگم. اولا که شما میگین که من خوشحال شدم، نمیدونم این سردار چی شد، اون سردار چی شد. من همه موضع‌گیری ها در جریان جنگ مشخص هستش، همش توییتام هم هست، تو صفحه‌ام هم هست، واسه تک تک کلماتی که نوشتم هزینه‌اش رو پرداخت کردم و دارم پرداخت میکنم. الان مبنایی ندارم که بخوام برای شما این موضوع توضیح بدم که شما حالا همیشه میتونید برچسب بزنید به هر کسی که با شما همسو نباشه اما او هم مخالف باشه با جریان حاکم. این مورد اول. مورد دوم که میفرمایید که چه کسی فراخوان داد، یه خورده اخبار رو ملاحظه کنید. آقای رضا پهلوی چندین بار فکر می‌کنم تا جایی که ما دیدیم تو همین مناطق و جاهای دیگه که بود، خب فراخوان می‌دادن که مردم بیان بیرون اعتراض بکنن. خب مردم اعتراض نکردن. مورد سوم این که کسانی که شما میگین اون زمانم میگفتن، دوستان شما هم میگفتن که اسرائیل بزنه، فقط نمیدونم تأسیسات میزنه، هر چی میزنه. اصلا شما بگین جمهوری اسلامی بدترین آدم حکومت روی کره زمین، سپر انسانی ایجاد کرده، پس اون که میخواد بزنه مردم هم داره میزنه دیگه. خب اما پس با اون خانشی که شما دارین که همسر آقای رضا پهلوی میاد و نمیسه که اسرائیل بزن، پس اون خائن محسوب میشه به خاطر اینکه از حمایت میکنه، از استوری رو میذاره از یک کشور خارجی بیاد به حمله بکنه
به کشور ایران به این امید، به این رویا، به این توهم که این حکومت سرنگون بشه، هواپیما سوارشن بیان تهران بنشینن بر مسند قدرت. خب داریم نتیجهش رو هم ملاحظه میکنیم. و در سال 1401 اتفاقاً جریان زن زندگی آزادی جنبشی بود که خیلی با بلوغ سیاسی جدی داشتش پیش میرفت. زمانی که این سلطنت طلبها و کسانی که احساس کردن بوی کباب قدرت بلند شد اومدن ائتلاف تشکیل دادن، هیچکی به هیچکی ربط نداشت، این بازیگر رو گذاشتن کنار، اون اصلا فهم‌پذیری‌های سیاسی گم شد و خرد گم شد. همون کاری که جمهوری اسلامی میکنه که همیشه خردکشی میکنه، اپوزیسیون هم همینطور خردکشی میکنه که اینجا هم من هر حرفی بزنم شما خوشت نیاد، حالا یا میگی تو چه استاد دانشگاهی هستی که داری این حرف رو میزنی، این میشه که مردم این نبود. اینا عادیه آقای بنایی، این وجه اشتراک شما و جمهوری اسلامیه، همون موضوعی که از ابتدا عرض کردم و این همون موضوعیه یعنی شما که سرکوب وحشیانه جمهوری اسلامی رو اجازه بدید شما من سرکوب وسط شما نیومدم، من وسط صحبت‌های شما نیومدم. شما هر چی خواستید نه شما وسط صحبت‌های شما نیومدم. شما تو صحبت خوب بر زمان خودتون صحبت بکنید، شما که انقدر مبادی آداب هستین. ولی من مشخصا دارم میگم، من که تکلیفم مشخصه، چون میدونین چرا اجازه ندادم؟ به خاطر که همین جوری تقدیم میکنن دوباره مثل دوستان من، تو مثل دفعه پیش همینجوری بازیایی که دفعه پیشم منتشر میکنن. من که تکلیفم مشخصه، موضع‌گیری من نسبت به جمهوری اسلامی مشخصه، موضع‌گیری من نسبت به اصلاح طلب‌ها هم مشخصه. من که در ظرف جمهوری اسلامی قرار ندارم. اما شما یک بازاندیشی بکنید ببینید به کجا رسیدین که چرا نمیتونین تحمل بکنید کسانی که تو ظرف جمهوری اسلامی هم قرار ندارن اما بگن که چرا شما اومدین حمایت میکنین از اسرائیل. که حمایت منظورش این نبود شما میگین حمایت، نه خیلی هیچ کی نگفته. اصلا آقای رضا پهلوی، من دفعه پیشم گفتم، اصلا همچین قدرتی نداره که به آقای نتانیاهو بگه که شما برو حمله بکن. کسی این رو توی دنیای بین الملل انقدر فکر نمی‌کنم برای آقای رضا پهلوی جایگاه قائل می‌بودن که اگر می‌بودن الان تهران نشسته بودش. ولی اینکه این قدرت رو نداشت که اسرائیل رو بیاره، بخواد اسرائیل حمله بکنه. طبیعتا دوستان سلطنت طلب هم نرفتن بشینن پشت جنگنده ها که بخوام بیان حمله بکنن. اما همین این که یک کشور، این که جمهوری اسلامی کار رو به اینجا رسونده، این یه موضوعه. اون که تو اون حکمرانی اون بیمار و ابتذال اون که ما صحبتی نداریم، اون که بدیهیات، ما که نشستیم اینجا درباره بدیهیات صحبت کنیم، ما نشستیم درباره آسیب شناسی اپوزیسیون صحبت بکنیم دیگه، که به کجا رسیده که یک حکومتی در حکمرانی خودش چنین بیمار شده و یک اپوزیسیونی که ادعای خردش همه جای دنیا داره فریاد میزنه نمیتونه یک وحدت ایجاد بکنه، نمیتونه یک استراتژی ایجاد بکنه، نمیتونه یک ابتکار عمل داشته باشه. اپوزیسیونش هم مثل جمهوری اسلامی شه، کسی بخواد حرف بزنه خوشش نیاد درجا برچسب میزنه، مثل تمام این گفتگویی که ما تو این سری داشتیم و سری قبل داشتیم با شما. این وحدتیه که شما با جمهوری اسلامی دارین و این تفکر جزمندیش سبب میشه که مردم پشت شما هم نیان بایستن. اتفاقا یک موضوع خوبی هم هست، چون اونها به بلوغ سیاسی رسیدن. کسی نگفت شما اومدین حمایت نظامی کردین از اسرائیل، اما دیدن که همسر آقای پهلوی گذاشت اسرائیل بزن که اسرائیل که بله کسی شاید خیلی هم خوشحال نشن، کسانی که سردارانی که کشته شدن کسی در واقع میگم ناراحت نشن، اشتباه گفتم، ناراحت نشن. اما این به این معنی نیست آیا مردم ایران که کشته شدن آیا اونها رو کسی نباید باشون همدرد باشه؟ من اینها رو واقعا متوجه نیستم. شما اصرار دارین تو همین گفتمان بریم، فکر می‌کنم این دیگه وقتی دور باطلی هم میشه بخوایم بریم جلو، اما فکر می‌کنم دو تا آرا متفاوت دیگه و همین یکی از نکاتیه که اپوزیسیون شاید نمیتونه وحدت ایجاد بده اما مدعیه که خب وحدتی ایجاد داده. حتی شما دیدید تو همون دوستان سلطنت طلبتون هم طیفی که انتقاد کردن رو تو همون جریان 12 روز بعدش هم کنشگری سیاسیتون در این حد بود که آنفالوشون کردین، آقای پهلوی آنفالوشون کردن. خب اینها میشه کنشگری‌های سیاسی. پاسخ شما آقای بنایی. من خب ببینید ما به این نتیجه رسیدیم که جنایت‌های جمهوری اسلامی، مافیای اشغالگر اسلامی و سپاه تروریستی پاسداران اساساً هیچ نقشی در خوابیدن جنبش
انقلاب ملی 1401 نداشته، چون آقای بخشیده نظرشون اینه که چون تقصیر اپوزیسیون بوده و از نظر اینا سلطنت طلب. من به بینندگان پیشنهاد میکنم یک بار این گفتگو رو که گوش دادن واژه سلطنت طلب رو ببینن آقای بخشیده چند بار به کار بردن، چون این خب بالاخره یه مقدار آدم میتونه یک نتایجی از این مسئله بگیره. مسئله دوم آقای بخشیده، یه سوال خیلی رک و راست و صریح از شما میکنم. الان شما میدونید که کلی نیروهای موساد هستن توی ایران، هنوزم فعالن. فردا اگر مردم اومدن توی خیابون، اون دستی که بالا رفت که شلیک بکنه توی چشم دخترها و پسرای ما، اگر نیروهای موساد شلیک بکنن نیروهای سرکوب رو با پهپادهاشون اونها رو بزنن، شما محکوم میکنید یا خوشحال میشید از این مسئله؟ فقط آری یا نه؟ من به این اگر بخوام اینو پاسخ بدم، برای قسمت قبل صحبت کردم که به چسبیدم بتونم پاسخ بدم دیگه. قسمت قبل صحبتتون پیش ما داشتین. نه پس اگه میخواین اینو جواب بدم بذارید من بهتون جواب بدم. شما فرار به جلو نکنید. اینو که من محکوم، اینو که من که نیروی خارجی توی ایران باشه رو که من محکوم میکنم که نیروی خارجی نمیتونه واسه ما دموکراسی بیاره. اما من تعجب میکنم شما به جای که پاسخ سوالات من رو بدین، من تعجب میکنم به جای که پاسخ سوالات منو بدین همیشه این فرار به جلو میکنه. حالا هی میگین جمهوری اسلامی بده. آقا اون که بده، اینو که همه ملت ایران میدونن. خب اینو که همه ملت ایران میدونن. آقا این ملت آسیان دیگه، اینو که همه میدونن. شما چرا یه راهکاری ندارین که شما چرا یه کاری میکنین که این حکومت ورشکسته رو شما چرا هر جنگاهی میان میدمین که دوباره با واسطه سیاست‌های غلط شما ادامه حیات سیاسی میده؟ شما به اینو پاسخ بدین. شما به جای که پاسخ رفتار برای شما نمیاین بگین سلطنت طلب، میگین اپوزیسیون، به خاطر که خیلی اشتباهایی که انجام شده رو میخواین اسما رو هی جابجا میکنین، مثل اصلاح طلبا که اسما رو جابجا میکنن. من مثل شما چون وابستگی سیاسی ندارم، بله اسما رو خیلی راحت میگم، اما چون شما وابستگی سیاسی دارین، یک طرفو اسمشو میگین، یک طرفو اسمشو نمیگین. این بله مردم این ویدیو رو نگاه کنن هم متوجه میشن. خب اجازه بدین الان صحبت اما من مخالف این هستم. یه سوال از شما کردم. چون پرسیدین از شما کردم بازجو که نیستین شما که باز نه من جواب دادم. فضای بازجویی هم نیست جناب آقای بخشیده. اما بله من پرسیدین جوابش اینه. من مخالف حضور دولت خارجی در خاک ایران هستم با هر بهانه‌ای که میخواد وجود داشته باشه. بسیار خوب. یعنی شما ترجیح میدید که هزاران جوان ایرانی کشته بشن ولی نیروهای سرکوبگر توسط مثلا پهپادهای اسرائیل نابود نشن. درست فهمیدم؟ اگه دوست دارین با سفسطه اینجوری از من سوال بپرسید، منم میتونم همینجوری ازتون سوال بپرسم. اگه میخواین بازجویی کنین، منم میتونم ازتون اینجوری بازجویی بکنم. بعد ببینیم دو بزرگوار اگر که اجازه بدین ما ادامه برنامه رو داشته باشیم، چون من فکر می‌کنم که ما داریم برمیگردیم به همون تکرار صحبت‌هایی که در برنامه قبلی هم بود، ولی خب هدف چیز دیگه بود در این گفتگو و بیشتر در مورد فقط اجازه بدین چون من صحبت در واقع مال من بود. ببینید اساساً انفعال اپوزیسیون همینه که دوست دارن بازجویی کنن، مثل جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی بازجویی میکنه، شما بازجویی میکنید. ببینید آقای بخشیده فضای بازجویی نیست، میخوایم که گفتگو با هم دیگه داشته باشیم. خواهش می‌کنم بفرمایید. برای اینکه من پرسش آخر رو هم از هر دو بزرگوار بپرسم. من فقط یه نکته رو بگم. ببینید این که اپوزیسیون اشتباه کرده، من اول که گفتم خود من 10 ها اشتباه کردم، خود من 10 ها واکنش نشون دادم، دوچار برخورد واکنشی شدم. اصلا من که ترسی ندارم. من نمیدونم شما اعتقادات دینیتون چیه، ولی این پرسشی که اینجوری شما مطرح میکنید که این اشتباه کرده منو یاد شیعه ها میندازه که منتظر امام معصوم هستن. یعنی فکر میکنن کسی که یک کاری میخواد بکنه، یک امام یا یک رهبر یک اپوزیسیون، اصلا گناه هیچ معصوم باید باشه، هیچ اشتباهی در تاریخش نباشه. نه، همه تاریخ بشر اساسا بر اساس اشتباه ها و درس هایی که از اشتباه ها گرفته شده شکل گرفته. من تعجب میکنم شما چرا این نکته رو سعی میکنید اینقدر به شکل چیز عجیب غریب در بیارید. من یک چیزی رو میخوام اینجا دوباره تکرار بکنم. ببینید مسئله وقتی که ما میایم و راجع به نیروهای خارجی حرف میزنیم، وقتی که من میام مثالهای تاریخی برای شما میارم، شما میگید اون اصلا هیچ ربطی نداره. ولی وقتی که مثال کاملا مشخص از شما میکنم، به من میگید چرا بازجویی میکنید. من جوابم کاملا مشخصه. من سپاسگزار هر کسی هستم که نیروهای سرکوب رو، کسانی که به نیکا شاکرمی تجاوز کردن، کسانی که مجید رضا رهنورد رو 20 دقیقه بالای دار آویزونش کردن که زجرکش بشه، من
سپاسگزار هر کسی هستم که این نیروهای سرکوب رو نابود بکنه. تفاوت ما در این آقای بخشیده، این که من حمایت میکنم شما میهم پرست هستید و اینا، این چیزا نیستش. اتفاقا نکته اصلی قضیه اینه که شما یک برعکس اون چیزی که بگید به طور کلی فله‌ای همه رو محکوم میکنید، همه رو میگین که خائن هستن. من میگم در شرایط مشخص باید کاملا مشخص برخورد کرد. من برای شما 10 مثال آوردم، شما هیچ برخوردی به اونا نمیکنید. شما نمیتونید بگید که ژنرال دوگل خائن بوده. اجازه بدین چون زمانمون هم محدوده، اجازه بدین پرسش آخر رو با شما از خود شما بپرسم. اشاره کردیم به جانباخته‌های اعتراضات 1401. هفته دیگه سالگرد قتل حکومتی مهسا امینی و آغاز اعتراضات سراسری 1401. با توجه به خون‌های جوانانی که ریخته شد، آسیب دیده‌هایی که دچار نقص شدن، هزینه‌ای که ملت ایران در این اعتراضات داد، بعد از 3 سال مردم چه دستاوردی داشتن؟ دستاورد این انقلاب، من به طور آگاهانه میگم انقلاب، و به عنوان سردبیر نشریه شهریور شماره پیشین، شماره 11 رو ما اختصاص دادیم به نسل زد، در دفاع از نسل زد، همون نسلی که بسیارانی میگن به خصوص اصلاح طلبای توی ایران میگن که اینها کتاب نمیخونن، هیجانی ان، بی سوادن، بی شعورن و هزاران تهمت دیگه بهشون میزنن. اتفاقا در اونجا ما اینو بررسی کردیم که این ما در واقع انقلاب 1401 از این نظر انقلاب بود که ایران رو دچار یک انقلاب فرهنگی کرد. یعنی بسیاری از اون گفتمانهای انسان ستیز 1357، یعنی انقلاب اسلامی 1357، عملاً بر ضد خودشون تبدیل شدن. یعنی من در نوشته‌های مختلف اینو آوردم و در یک نوشته هم گفتم که 1401 انقلاب یک ضد انقلاب بود، یک ضد انقلاب بود بر علیه انقلاب 1357. چرا؟ برای اینکه تمام گفتمان‌های امپریالیسم ستیزی، غرب ستیزی، ستیز با مدرنیته، ستیز با زن، ستیز با پیکر زن، ستیز با آزادی، همه اینها رو عملاً گذاشت کنار دیوار و بهشون شلیک کرد. و می‌دیدید شعارهایی هم که می‌نوشتن حتی چقدر در این مسیر بود. یکی از اولین شعارهایی که اولیا نبود ولی همون وسطا میگفتن داس چکش امامه 57 تمامه، یا مرگ بر فتنه 57، یا حتی در بین مردم هم این شعارها جا افتاد. بعدها بازنشستگان و اینها هم گفتن که ما انقلاب کردیم، چه اشتباهی کردیم. یکی از بزرگترین دستاوردهای این جریان این بود که ارزش‌های مدرنی رو که نسل زد خودش بهشون باور داشت و خودش بر اساسشون زندگی می‌کرد، تونست در جامعه نهادینه بکنه. یعنی مسئله پیکر زن، مسئله آزادی زن، این که من در برنامه قبلی هم که اینجا بودم، نه برنامه‌ای که با آقای بخشیده بود، در برنامه دیگه گفتم، این که یک جانباخته این انقلاب میره جلو و میگه تو عقب وایسا، به یک زن میگه تو عقب وایسا، من میرم برای حق تو جونمو میدم. این یعنی این که در این جامعه یک انقلاب اجتماعی اتفاق افتاده و این انقلاب اجتماعی اتفاقا زمینه ساز اون انقلاب، در واقع این انقلاب فرهنگی زمینه ساز اون انقلاب اجتماعی خواهد بود. دستاوردها اونقدر زیاده که فقط با 4 جمله نمیشه گفت. برای همین من توصیه میکنم دوستانی که علاقه دارن به این مطلب در دفاع از نسل زد شماره 11 نشریه شهریور رو بخونن. در اونجا از همه جنبه‌های مختلف به نسل زد، چه در زمینه ایران چه در زمینه جهانی، پرداخته شده و ما تمام این دستاوردها رو دونه دونه آوردیم و باهاشون برخورد کردیم. ولی اگر مهمترین و بنیادی ترینش رو بخوایم بگیم اینه که این یک انقلاب فرهنگی بود و این انقلاب فرهنگی زمینه ساز انقلاب سیاسیه که جمهوری اسلامی رو، مافیای اشغالگر اسلامی رو، سپاه تروریستی پاسداران رو، روحانیت تبهکار شیعه رو و تمام این نهادهای تبهکار اقتصادی رو مثل سیل از جا خواهد کند و از بین خواهد برد. این دستاورد در واقع بنیانهای انقلاب سیاسیه که ما در چشم انداز خودمون داریم اون رو می‌بینیم. خیلی ممنون از شما آقای بنایی. آقای بخشیده، شما فکر می‌کنید مردم در این 3 سال با این همه هزینه‌ای که دادن چه دستاوردی رو تونستن به دست بیارن؟ من فکر کنم بزرگترین دستاوردی که داشتن این بود که به این نقطه از بلوغ فکری سیاسی رسیدند که برای عبور از استبداد نیاز به هیچ شخص، گروه یا لیدری وجود نداره و اونها در کنار همدیگه با وحدت میتونند این مسیر رو طی بکنند و
این رو هم نشون دادن دیگه. این رو هم نشون دادن که شما ملاحظه میکنید مبتنی بر همون نکاتی که عرض کردم پیشتر، یعنی در زمانی که هیچ اپوزیسیون خارج از کشور نتونست وحدتی شکل بده، اپوزیسیون داخل کشور ترجیح دادش که در قدرت موندگار بشه، صحبت نکنه، سکوت کردش و ما ملاحظه کردیم که دیدیم مردم اما ایستادگی کردن و خب توی مسیر خودشون هم پیش اومدن تا اینجایی که امروز فضا به این نقطه رسید. خیلی سپاسگزارم از هر دو بزرگوار. ممنون که همراه ما شدید در میز خبر. گفتگوی جذابی بود. امیدوارم که آقای بخشیده، حالا شما من و تو رو در 2 بار در صحبتاتون متهم کردیم به اینکه حرفای شما رو سانسور کردن. ما اصلا اینجا بس سانسور نداریم و شاید تیکه‌ای که حالا از صحبت‌های شما در سوشال مدیای ما گذاشته شده مورد پسند شما نبوده. به هیچ وجه قصد این نبوده که وجهه شما برای مخاطب من و تو اگر سوالی رو می‌گذاریم پاسخش رو هم باید بگذاریم، به شکل دیگه نشون داده بشه. ولی خب شاید مثلا من این حرف من نیست، از خیلی ها شنیدم، در خیلی از کامنت هایی که بوده خوندم دیدم که شاید این که شما همیشه سعی میکنید که یک فاصله بگیرین که از اینکه ابراز نظر مستقیم و بی پرده ای داشته باشین یک مقدار شما رو در اون قشر خاکستری نگه داره. مثلا شما فرمودین که طرفدار یک اصلاح ساختاری هستین، اصلاح ساختاری جدی هستین، اما شاید مثلا اگر روشن‌تر بیان کنیم که این اصلاح ساختاری آیا با گذار از جمهوری اسلامی مد نظر شماست یا نه در چارچوب جمهوری اسلامی؟ مثلا خب شاید این روشن نبودن این موضوع برای مخاطب شما رو مثلا میگم در قسمت خاکستری فعالان سیاسی یا کنشگران سیاسی گذاشته باشه. من یه جمله بگم. من در بزنگاه‌های اخلاقی همیشه سعی کردم که یه لحظه جناب بنایی، من در بزنگاه‌های اخلاقی همیشه سعی کردم که بی‌طرف نباشم. موضع خیلی شفاف هم گرفتم، مستنداتش هم موجوده، نمیخوام هم تکرار بکنم. اما طبیعتا خیلی فرق میکنه کسی که در تهران نشسته داره صحبت میکنه، کسی که در مسکو نشسته داره صحبت میکنه، کسی که در اروپا نشسته داره صحبت میکنه. فکر میکنم با توجه به مقتضیاتی که من دارم همیشه تلاش کردم که در حد اکثر بتونم بی پرده صحبت بکنم. اگر زمانی بوده که بحران اخلاقی شکل گرفت مثل 1401 که مهسا امینی رو کشتن و برای اینکه ثابت بکنن او رو نکشتن جوانان بیشتری رو کشتن، خیلی صریح و بی پرده صحبت کردم. هزینه‌اش رو در همینجا هم پرداخت کردم. در جنگ 12 روزه هم خیلی صریح و بی پرده صحبت کردم، هزینه‌اش رو دارم پرداخت میکنم. بنابراین فکر میکنم که اگر کسی یک بک‌گراندی داره که بک‌گراندش 1-2 روزه متولد نشده و 10 سال 15 ساله داره تحلیل میکنه، یادداشتاش هستش، توییتاش هستش، بی‌انصافیه که اگر وقتی داره از اصلاحات ساختاری صحبت میکنه ما بخوایم اون رو گوشه رینگ بندازیم و بگیم که تو اصلاح طلب هستی یا تو چیزای دیگه. و این میشه اون بازیگر نقش مکمل جمهوری اسلامی و این به نظر من واقعا بی‌انصافی هست و به دور از اخلاق. آیه بنایی، من دیدم شما می‌خواستین نکته کوتاهی بگیم، بعد بفرمایید که دیگه چون وقت واقعا محدوده. من فقط می‌خواستم بگم که خب آقای بخشیده نظرشون اینه که من به همون اندازه وحشتناکم، منی که فقط یه لپتاپ و یه دوربین دارم به همون اندازه وحشتناکم که جمهوری اسلامی وحشتناکه که جنایت‌های بیشمار کرده. ولی با تمام این حرفا، یعنی با تمام این میدونین یه تهمت خیلی خیلی وحشتناکیه، ولی با همه این حرفا من می‌خوام جلوی بینندگان اگر سر سوزنی یا کسری از ثانیه موجب ناراحتی شما شدم با حرفم یا با هر چیز دیگری، همینجا از شما پوزش بخوام، برای اینکه به نظر من رنجوندن آدم‌ها، یعنی در دنیا هیچ چیزی ارزشش اونقدر زیاد نیست که آدم به خاطرش یک انسان دیگر رو برنجونه. اگر از طرف من چنین چیزی بوده، با تمام اون اتهام سنگینی که شما زدید، مقایسه بسیار وحشتناکی کردید، من از شما پوزش میخوام. زنده باشید. من نرنجیدم، شما ببخشید اگر من گفتم، من فقط چون شباهت گفتمان دیدم بعد نکته رو عرض کردم. ممنون از هر دو بزرگوار که همراه ما شدید در میز خبر. خیلی متشکرم. احمد بخشیده، استاد علوم سیاسی در دانشگاه دوستی ملل روسیه و جناب آقای محسن بنایی، پژوهشگر تاریخ و سردبیر نشریه شهریور. خیلی ممنونم از شما. سپاسگزارم.